عرض ادب و احترام دارم خدمت یکایک شما عزیزان و سلام و خسته نباشید میگم به همه دوستان عزیز. امیدوارم هر جایی که هستید حال دلتون خوب باشه. بنده مجتبی ربیعی هستم، مدرس این دوره، یعنی سیستم های کنترل خطی یا همون کنترل کلاسیک. توی این ویدیو بچه‌ها من سعی کردم که یک معرفی کلی در رابطه با این دوره خدمت شما ارائه بدم، یعنی سرفصل‌های کتاب، منابع و پیش نیازها و یک سری نکاتی که در رابطه با دوره شما نیاز بدونید. توی این اسلاید شما سرفصل‌هایی و سشن‌هایی رو که قرار در طول دوره به شما آموزش داده بشه رو میتونید مشاهده بکنید که در اسلایدهای بعدی ما هر کدوم از این سرفصل‌ها رو میایم یک مرور کلی روشون انجام میدیم که قرار در رابطه با چه چیزی بحث بشه. بچه‌ها این ویدیو جنبه آموزشی نداره، یعنی صرفا من سعی کردم برای اینکه خیلی تایم ویدیو زیاد نشه و وقت شما هم گرفته نشه صرفا یک جنبه معرفی طور داشته باشه، یعنی فقط بیایم مطالب رو خدمت شما تیتروار از روش بگذاریم. حالا برخی جا نیاز بود من حتما یک توضیح خیلی خوب کلی بهتون میدم. چرا؟ چون یه سری از افرادی که حالا این دوره رو دارن تماشا میکنن ممکنه اولین بارشون باشه که از سیستم های کنترل خطی رو دارن دورش رو میگذرونن. به خاطر همین من اگر بخوام هر کدوم از اینا رو دیتیل بشم توش، هم تایم ویدیو خیلی گرفته میشه، همین که اون افرادی که اولین بار دارن این ویدیو رو نگاه میکنن ممکنه حالا در هر لحظه ذهنشون سوال پیش بیاد که آقا این چی گفت، الان این نکته‌ای که اینجا گفت چی گفت. برای همین سعی میکنم خیلی تیتروار باشه، چون هر کدوم از این موضوعات خودش یه ویدیو یا حتی 2 تا ویدیو جداگونه هستش که سر موعدش من قشنگ و مفصل در رابطه باشون صحبت میکنم و اصلا جای نگرانی نیستش. قبل از اینکه حالا ما به معرفی سرفصل‌های دوره بپردازیم بچه‌ها، من رفرنسی رو که این دوره رو بر اساس اون ضبط کردم رو خدمتتون معرفی کنم که مهندسی کنترل مدرن آقای اوگاتا هستش که یکی از میتونم بگم یکی که نه تقریبا میشه گفت بهترین کتاب برای ارائه سیستم های کنترل خطی هستش. حالا دلایلش هم میتونه این باشه که اون بیان مفاهیم و ریاضیات هر بخش یا اون چینش و ترتیبی که توی ارائه مطالب به کار داده یکی از دلایلی میتونه باشه که این کتاب به یکی از محبوب ترین و معروف ترین کتاب ها در سرتاسر دنیا مورد استفاده قرار میگیره. و بچه‌ها اگه اشتباه نکنم نسخه فارسیش و انگلیسیش در گوگل به صورت رایگان موجود هست، نسخه انگلیسیش که طبیعتا موجوده به صورت رایگان و نسخه فارسیش هم شما اگه اشتباه نکنم میتونید از گوگل تهیه کنید. توی فصل اول ما میایم یک تاریخچه کلی، یک دیدگاه کلی در رابطه با کنترل میگیریم، یعنی که مطالبش به این صورته. یعنی در ابتدا میایم یک تعریف خیلی عامیانه از کنترل برای شما میزنیم و اینکه کنترل اصلا چی هستش، چرا باید از کنترل استفاده بکنیم، چه اهمیتی داره. در قدم بعدی یک نگاه اجمالی به تاریخچه و اون نقطه پیدایش کنترل می‌اندازیم که از کجا شروع شده و به کجا ختم شده و در چه مسیری هستش. و نکته بعدی یک تعریف کلی از کنترل کلاسیک می‌کنیم خدمت شما که موضوع این دوره ما کنترل کلاسیک هستش و ما وارد کنترل مدرن توی این دوره نمیشیم. اون برمیگرده به کنترل پیشرفته که دوره جداگانه خودش رو داره، در مقاطع ارشد و دکترا هم تدریس میشه. و در نهایت میایم به جایگاه کنترل در مهندسی امروز میپردازیم و میتونم بهتون بگم که در پایان هر کدوم از اینا من سعی میکنم یک مثالی رو خدمت شما ارائه بدم، یک مثال خیلی ساده که قابل درک و تصور باشه تا شما کاملا این مطالب رو درک کنید. در سشن بعدی بچه ما دیگه کم کم وارد مباحث اصلی کنترل میشیم که توی این سشن ما دیگه اون فاندامنتال و بیسیک کنترل خطی رو برای شما بازگو می‌کنیم، یک مقدار به صورت حرفه‌ای‌تر و مقدمات و تعاریف اولیه این سیستم ها رو خدمت شما ارائه میدیم. سیستم های خطی و غیر خطی رو بهشون اشاره میکنیم، تفاوت های این دوتا رو بررسی میکنیم و اینکه اصلا چه بلایی ما سر سیستم های غیر خطی میاریم تا خطی بشن، در چه بازه‌ای. سیستم های متغیر با زمان و نامتغیر با زمان رو مورد بررسی قرار میدیم. همچنین سیستم های
حلقه باز و حلقه بسته، من مجددا یه یادآوری بکنم خدمت شما، اینکه من الان دارم تیتروار و خیلی کلی از روی این مباحث عبور میکنم. دلیلش همونی بود که گفتم همین الان ممکنه خیلی با دیدن این تیترها بگن خب یعنی حلقه بسته یعنی چی، حلقه باز یعنی چی. حتی خیلیایی که الان من بهتون قول میدم خیلیایی که دارن این ویدیو رو تماشا میکنن حتی تعریف دقیق از کنترل نمیدونن چیه. بچه‌ها اصلا جای نگرانی نیستش. من از ویدیوهای بعدی یعنی شروع میکنم دیگه از صفر تمامی تعاریف اصلی رو چه به صورت عامیانه و چه به صورت حرفه‌ای تر خدمت شما معرفی میکنم، خدمتتون بازگو میکنم و جای نگرانی نیستش اصلا. بریم برای ادامه معرفی. در آخر این سشن هم ما حتما یک میایم تبدیل لاپلاس رو خدمت شما کامل شرحش میدیم که توی دروس ریاضی مهندسی و معادلات دیفرانسیل شما یک آشنایی کلی میشه گفت با این قضیه دارید. در فصل بعدی مدل سازی سیستم های دینامیکی و نحوه نمایش اونها رو مورد بررسی قرار میدیم که توی این دوره یعنی توی سیستم های کنترل خطی متداول ترین روش برای نحوه نمایش سیستم های دینامیکی و مدل کردنشون ترانسفر فانکشن یا همون تابع تبدیل هستش. در قدم بعدی سیستم های تک خروجی رو مورد بررسی قرار میدیم یا همون SISO که مخفف سینگل اینپوت و سینگل آوتپوت هستش. سیستم های چند ورودی چند خروجی رو بچه‌ها من یک اشاره بهش میکنم اینجا، اما این موضوع بیشتر در کنترل پیشرفته یا کنترل مدرن مورد بررسی قرار میگیره. اما خب برای اینکه یک نمونه از این سیستم ها رو دیده باشید رو هم من اینجا بهش حتما یک اشاره میکنم. مورد بعدی مرتبه سیستم ها هستش که روش تشخیصش رو و حالا مباحث مربوط به این موضوع رو هم خدمت شما کامل ارائه میدیم. موضوع بعدی نمودارهای بلوکی و ساده سازی اونها هستش که یکی از مباحث مهم در سیستم های کنترل هستش. و در نهایت بچه‌ها سیستم یعنی مدل فضای حالت سیستم رو هم خیلی سطحی و در قالب چند مثال خدمت شما ارائه میدیم. بچه‌ها فضای حالت یک مبحث بسیار گسترده هستش که یک نحوه از مدل کردن سیستم مثل همون تابع تبدیل، اما خب با پتانسیل های خیلی بالاتر و ویژگی های خیلی بهتر و بالاتر که این فضای حالت هم میگم بیشتر توی کنترل پیشرفته ما بهش اشاره میکنیم، اما چون اهمیت خیلی بالایی داره حتما در قالب چندین مثال ما اینجا هم ازش چند تا نمونه حل میکنیم، جای نگرانی نیستش. اما میگم چون یک مبحث بسیار گسترده هستش و کلی جای بحث داره این رو هم در کنترل پیشرفته ما بیشتر بهش میپردازیم. در مرحله بعد که ما حالا تونستیم سیستم های دینامیکی رو نحوه نمایشش رو به صورت تابع تبدیل در بیاریم، میایم یک سری از سیستم های مهندسی رو مدلشون رو در میاریم، از قضا سیستم های مکانیکی، سیستم های الکتریکی و سیستم های سیالاتی یا همون سطح مایع و از قضا سیستم های معادل یا یه سری سیستم های حرارتی رو ما میایم با توجه به اون مدل دینامیکی و معادلات دیفرانسیلی که داره رو به فرم تابع تبدیل در میاریم و بعد مراحل بعدی رو روش پیاده سازی میکنیم. یا توی این بحث، حالا توی همین بخش ما صرفا هدفمون اینه که این سیستم ها رو مدل تابع تبدیلش رو در بیاریم. در مراحل بعدی همین سیستم ها رو ما مجددا مورد تحلیل قرار میدیم. بچه ها توی فصل بعد ما میایم سیستم هایی رو که مدلشون رو استخراج کردیم رو در حوزه زمان مورد تحلیل قرار میدیم. یعنی چی؟ یعنی میایم رفتار گذرای سیستم رو نسبت به ورودی های مختلف میسنجیم. بخوام خیلی کلی توضیح بدم، گفتم اصلا نمیخوام دقیق بشم روی جزئیات این بخش ها، بخوام ولی خیلی کلی یه دیدگاهی بهتون بدم. تا به اینجا ما هدفمون مدل کردن دینامیک سیستم بود.
از اینجا به بعد، یعنی از تایم دومین آنالیسیس، ما هدفمون اینه که ببینیم سیستم ما به ازای ورودی های مختلفی که ما بهش میدیم چه رفتاری از خودش نشون میده. که حالا یک سری مفاهیم داره این رفتارها. توی اسلاید بعد میبینیم پایداری، ناپایداری که یکی از اساسی ترین مفاهیم در حوزه کنترل هستش. حالا نمیخوام خیلی ورود بکنم بهش. مورد بعدی معرفی مشخصه های کمی پاسخ گذران نسبت به ورودی پله واحد هستش که کاملا مورد بررسی قرار میگیره. در سشن بعد ما میایم یکی از مهمترین و اساسی ترین مفاهیم در حوزه کنترل که پایداری باشه رو مورد بررسی قرار میدیم. یعنی میایم با معیارهای مختلفی که داریم پایدار بودن یا ناپایدار بودن یک سیستم رو متوجه میشیم و مابقی مراحل رو طی میکنیم. که یکی از این معیارها برای تشخیص پایداری یک سیستم معیار پایداری راست هستش و بعد از اون ما میایم پایداری یک سری از سیستم های خطی رو با استفاده از این معیارها مشخص میکنیم و در مرحله بعدی ما میایم قطب‌ها رو تعاریف و مفاهیمش رو خدمت شما ارائه میدیم و تأثیر این قطب‌ها رو روی پایداری سیستم با هم بررسی میکنیم. در نهایت میایم خطای حالت ماندگار رو به ازای ورودی‌های مختلف روی سیستم مورد بررسی قرار میدیم. در سشن بعدی که اگه اشتباه نکنم سشن 7 هستش، ما میایم یک سری تعاریف و مقدمات در رابطه با مکان هندسی ریشه خدمت شما ارائه میدیم که اصلا این مکان هندسی ریشه ها چی هستش، به ازای تغییرات چه سری پارامترهایی رفتار سیستم تغییر میکنه و در قدم بعد ما میایم سیستم رو با استفاده از همین مکان هندسی ریشه ها، یعنی متد مکان هندسی ریشه ها، تحلیل و آنالیز میکنیم که خودش از دو بخشه: شرط اندازه و زاویه و قوانین ترسیم مکان هندسی ریشه ها تشکیل شده. در سشن 8 ما میایم سیستم ها رو در حوزه فرکانس مورد تحلیل و آنالیز قرار میدیم که خودش شامل دو بخشه: مقدمه و تعاریف هستش و بخش دومم بخش تحلیل و آنالیز سیستم ها در حوزه فرکانس هستش. یعنی چی بچه‌ها؟ یعنی تا به اینجا ما سیستم ها رو می اومدیم در حوزه زمان تحلیلشون می‌کردیم. از اینجا به بعد به ازای ورودی های متناوب میایم سیستم رو تحلیلش میکنیم که شامل چندین بخش دیاگرام بود هستش، دیاگرام نایکویست هستش و معیار پایداری نایکویست هستش و در نهایت حاشیه فاز و حاشیه بهره رو کامل براتون شرحش میدیم تا این فصل هم به پایان برسه. و در نهایت بچه ها ما تمامی این روش هایی که به کار بردیم برای مدل سازی سیستم، تحلیل سیستم ها به روش ها و متد های مختلف، در نهایت از اینها برای طراحی یک کنترلر یا کنترلگر برای سیستممون استفاده میکنیم که حالا کنترلر چیه، اصلا کنترل چیه، کنترلگر چیه، اینا تماما تازه استارتش از ویدیوهای بعدی میخوره. اینا صرفا گفتم به این دلیل بود که شما فقط سرفصل‌ها رو بدونید چی هستش، یا حالا افرادی که این دوره رو قبلا دیدن، یعنی دوره کنترل خطی رو گذروندن، میخوام دوره ها رو ببینن، یعنی سرفصل‌ها رو ببینن از چه سرفصل‌هایی تشکیل شده. اینا بیشتر هدف از ضبط ویدیو همچین چیزی بودش. مورد بعدی هم زیگلر نیکولز هستش، یعنی متدها و روش‌های زیگلر نیکولز برای تنظیم اون کنترلر سیستم هستش که متدهاش رو با هم دیگه بررسی میکنیم و امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. بچه حالا من قبل از اینکه با شما خداحافظی کنم یک نکته رو خدمتتون عرض کنم. من فرض رو بر این میگیرم افرادی که دارن این ویدیو رو نگاه میکنن هیچ بک‌گراندی از کنترل خطی ندارن، اولین بارشون رو دارن همچین دوره‌ای رو میگذرونن. برای همین یک سری مفاهیم رو حالا در ادامه در ویدیوهای بعدی
یک سری مفاهیم رو سعی میکنم خیلی دیتیل بشم توش، خیلی دقیق تر بررسیش بکنیم، یعنی از بیخ بیایم بررسی بکنیم. و این ممکنه برای یک سری افرادی که این دوره رو قبلا گذروندن خسته کننده باشه. اما خب سعی میکنیم مفاهیم رو طوری سلیس و سریع پیش ببریم که نه برای افرادی که این دوره رو قبلا تماشا کردن خسته کننده باشه، نه برای افرادی که برای اولین بار دارن ویدیوها رو میبینن نامفهوم باشه. و نکته آخر این که بچه‌ها نیازی نیست شما برای گذراندن این دوره برید کتاب معادلات دیفرانسیل یا کتاب ریاضی مهندسی رو از صفر بشینید یاد بگیرید. نه، یک سری مفاهیمش نیازه برای این درس که ما بهش اشاره میکنیم اینجا از صفر. ولی خب انتظار میره که حداقل شما در رابطه با تشخیص معادلات دیفرانسیل خطی یا غیر خطی حداقل یک آشنایی داشته باشید، با معادلات PDE ODE آشنایی داشته باشید، بتونید بشناسیدشون. در این حد کفایت میکنه، چون مبحثی هم که در رابطه با ریاضی مهندسی اینجا نیازه که بدونید تبدیلات لاپلاس هستش که ما یک یا دو ویدیو جداگونه در رابطه با تبدیلات لاپلاس براتون آپلود میکنیم که بتونید از اونها استفاده بکنید، مروری هم بشه و در ادامه از اونها استفاده کنید. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو همراه ما بودید. امیدوارم که در هر مقطعی از زندگی که هستید، در هر شرایطی که هستید، حال دلتون خوب باشه، لباتون خندون باشه و روزهای خوبی رو سپری کنید در کنار عزیزانتون. به امید دیدار. خدا نگهدارشون.